زمانی که ما عاشق میشیم روی رفتار ما، روی احساس ما، این حس عاشق شدن خیلی تأثیر میذاره. حتی مغز ما رو، افکار ما رو کاملا درگیر میکنه و تغییر شیمیایی درون مغز ما ایجاد میکنه. توی این ویدیو 3 روش خیلی قدرتمند از بعد روانشناسی رو به شما میگم که از طریق این 3 روش میتونید 99% طرف مقابلتون رو به سمت خودتون جذب کنید، جذابیت عمیقی ایجاد کنید درون خودتون و طرف مقابلتون بدون اینکه متوجه بشه احساس کنه که کاملا به سمت شما جذب شده و با تمام وجود عاشق شما شده. زمانی که 2 نفر با هم در ارتباط قرار میگیرن و احساس میکنن که نسبت به هم کشش دارن و عاشق هم دارن میشن، تحت تاثیر این حس دوپامین، اکسیتوسین و همچنین آدرنالین در بدنشون ترشح میشه. اما روشی که شما میتونید ازش استفاده کنید برای اینکه ناخودآگاهی جورایی بتونید تأثیر بذارید روی طرف مقابلتون و تمام اینا رو درون طرف مقابلتون با رفتارهایی که سهواً انجام میدید باعث ترشح کردنش بشید، اون موقع هست که میتونید طرف مقابلتون رو شیفته خودتون کنید. خب بریم سراغ اون مراحلی که به شما گفتم. 3 مرحله در زمان عاشق شدن وجود داره. مرحله اول مرحله ایجاد جاذبه، مرحله دوم مرحله شیفته کردن طرف مقابل یا همون شیفتگی و مرحله سوم مرحله دلبستگی و ایجاد دلبستگی در طرف مقابل. مرحله اول زمانی که قلب ما تحت تأثیر ترشح آدرنالین خود به خود اون سطح تپشش بالا میره، حس هیجاناتش بالا میره و آدرنالین در بدنمون ترشح میشه، باعث میشه که احساس کنیم داریم به طرف مقابلمون جذب میشیم. و حالا همین حس جذابیت رو ما میخوایم در طرف مقابلمون ایجاد کنیم، اما بدون اینکه بخوایم کلامی رو بر زبان جاری کنیم. یکی از کارهایی که ما میتونیم انجام بدیم اینه که با طرف مقابلمون جوری رفتار کنیم که اون حسای هیجانی درونش شروع به گردش کنه. ایجاد حس هیجان. حالا این ایجاد حس هیجان مثل اینه که شما مثلا با طرف مقابلتون سینما برید، با هم بشینید فیلم ببینید و اون هیجاناتی که داره درون شما ایجاد میشه ناخودآگاه تأثیر میذاره روی رابطه شما. چرا؟ چون زمانی که شما کنار هم هستید به خاطر ایجاد این حس هیجانات لحظه هایی رو خیره به هم میشید، حواستون معطوف به هم میشه و همین ترشح آدرنالین و اون لذتی که طرف مقابلتون از اینکه شما در کنارش هستید و دارید همراهیش میکنید در عین حال که اون سطح هیجانات بالا رفته، این باعث میشه که به سمت شما جذب شه. همینطور این اتفاق هم همزمان برای شما میفته. اگر دقت کرده باشید زمانی که کنار شخصی هستید دارید در رابطه با یک موضوع هیجان انگیز صحبت میکنید، طرف مقابلتون یک سری صحبت ها رو با شما میکنه و شما وقتی که عکس العمل نشون میدید میاد یک سری حرف ها میزنید، اون موقع توجه طرف مقابلتون رو نسبت به خودتون میبینید، حس هیجان طرف مقابلتون رو نسبت به خودتون میبینید. همین باعث میشه که احساس کنید ناخودآگاه دارید جذب به طرف مقابلتون میشید و شما هم به همین روش میتونید این کار رو نسبت به طرف مقابلتون داشته باشید. یکی دیگه از روش هایی که میتونید ازش استفاده کنید اینه که با طرف مقابلتون به یک سفر هیجان انگیز برید و اجازه بدید که اون سطح هیجان درون شما بالا بره، اما سفری رو سعی کنید انتخاب کنید، حتی اون سفر یک سفر 1 روزه یا چند ساعته باشه که جایی باشه که نرفتید، یک تجربه جدید باشه. زمانی که شما چیزی رو به تازگی دارید تجربه میکنید، همین باعث میشه که سطح هیجانات شما بالا بره. دومین مرحله برای ترشح همون هورمون‌های عصبی
ترشح دوپامین هست. زمانی که ما میخوایم دوپامین در بدن طرف مقابلمون ترشح شه، اما به صورت مصنوعی، یکی دیگه از کارهایی که میتونیم انجام بدیم و اون حس هیجانات رو بالا ببریم اینه که به طرف مقابلمون بگیم مثلا اگر یوگا کار میکنیم با ما همراهی کنه، اگر میخوایم برقصیم دست طرف مقابلمون رو میگیریم و میگیم که ما رو همراهی کنه. حتی اگر اون لحظه داره امتناع میکنه، اون موقع است که باید از همون سیاست‌های گفتاری و کلامی استفاده کنیم. زمانی که ما به شخصی میگیم بلند شو با من این کارو بکن، به نوعی انگار داریم حکم میکنیم، کلام و گفتار رو تغییر میدیم. دلم میخواد که منو همراهی کنی و با من برقصی. دلم میخواد مدیتیشن رو با من تجربه کنی، لذتش رو با من تجربه کنی. دلم میخواد یک سفر مثلا چند ساعته با هم داشته باشیم. دلم میخواد بریم یکم قدم بزنیم توی این کوچه‌ای که میدونم خیلی سرسبزه و مثلا الان داره بارون میاد و با من همراهی کنی. زمانی که این کارو میکنیم، ناخودآگاه دوپامین در بدن طرف مقابلمون ترشح میشه و همین باعث میشه که طرف مقابلمون ناخودآگاه به سمت ما جذب شه. بریم سراغ مرحله دوم، مرحله شیفتگی. وقتی که میخوایم کاری کنیم که کسی شیفته ما بشه یعنی چی؟ شیفتگی وقتی که احساس میکنیم یک نوع کشش قلبی عمیق به شخصی داریم، نوع رفتارش، نوع نگاهش، نوع برخوردش یه جوری هست که ما ناخودآگاه میگیم من دارم شیفته یه طرف مقابل میشم، شیفته فلانی میشم و همین باعث میشه که این حس شیفتگی درون ما ایجاد بشه. حالا این ایجاد حس شیفتگی یکی از راه‌های خیلی قدرتمندش که به صورت مصنوعی ما میتونیم ناخودآگاه این کار انجام بدیم از طریق چشم هامون هست. همونطور که میدونید چشم مرکز ارتباط خیلی قدرتمندی هست که ما با هر چیزی، چه انسان، چه کائنات و جهان هستی، چه اشیا، چه حیوانات، با همه اینا میتونیم از طریق چشممون ارتباط برقرار کنیم. اما توی مبحث ارتباط چشمی با طرف مقابلمون و با پارتنرمون، برای یک مدت طولانی شما یک ارتباط چشمی باید با طرف مقابلتون ایجاد کنید. یکی از راهاش اینه که زمانی که شخص داره با شما صحبت میکنه، وقتی که با شما صحبت میکنه خیلی ملایم، خیلی قشنگ توی چشمهای طرف مقابلتون نگاه کنید و همراهیش کنید. حالا از این طریق نمیتونید استفاده کنید یا برخی از عزیزان خجالتی هستن و نمیتونن از این طریق بخوام برن جلو، یکی از روش هایی که میتونید ازش استفاده کنید اینه که مثلا میایید یک نوع چالش یا بازی راه میندازید. این به چه صورته؟ من به طرف مقابلم میگم توی چشمهای هم نگاه کنیم، ببینیم کی زودتر چشمشو میگیره یا چشمش رو بر میگردونه، نگاهش رو میگیره از طرف مقابلش. و زمانی که شما این ارتباط چشمی رو با طرف مقابلتون داشته باشید، همون نرمی، زیبایی و لوندی که توی نگاهتون، توی لبخندتون هست و به طرف مقابلتون انتقال میدید، باعث میشه که اون شخص احساس کنه که داره شیفته شما میشه و ناخودآگاه این حس شیفتگی باعث میشه که طرف مقابل اون حس شهوتش، اون حس تمایلش به در آغوش گرفتن شما، اون حس تازگی رو احساس کنه و حس کنه که دلش میخواد شما رو در آغوش داشته باشه، دلش میخواد شما رو ببوسه و دلش میخواد که یک ارتباط عمیق‌تری با شما برقرار کنه. بریم سراغ مرحله آخر، مرحله سوم که یک مرحله فوق‌العاده عالی و جذاب هست، مرحله دلبستگی. وقتی که این دوتا مرحله رو طی کردیم و میخوایم ایجاد دلبستگی کنیم، یکی از روش‌های فوق‌العاده قدرتمند و تاثیرگذار که 100% نتیجه میده تماس فیزیکی هست. و یکی از روش‌های قشنگی که میتونید انتخاب کنید برای ایجاد تماس فیزیکی ماساژ دادن هست.
این ماساژ دادن ناخودآگاه باعث ایجاد اون حس دلبستگی و وابستگی عمیق میشه. مثلا پارتنر شما نشسته داره فیلم میبینه یا نشسته گوشیش توی دستش داره ویدئویی میبینه یا حالا سرگرمه. اون لحظه‌ای که نشسته میتونه حتی از سر کار اومده باشه، یک نوع خستگی رو هم داره توی وجود خودش احساس میکنه و همین حس خستگی خودش ماساژ رو میطلبه. پشت سرش میرید، قرار میگیرید و شروع میکنید شونه هاشو خیلی آروم و ملایم ماساژ میدید. یا یکی دیگه از کارهایی که میتونید انجام بدید، زمانی که پارتنرتون دراز کشیده میتونید ازش بخواید که روی شکم بخوابه و کمی شونه هاش رو ماساژ بدید و حتی میتونید از روغن استفاده کنید که همین باعث ملایمت اون حس ماساژ دادن شما بشه. زمانی که انسان ماساژ میده و یا حتی ماساژ رو دریافت میکنه هیچ فرقی نداره، این خودش باعث ترشح اکسیتوسین در بدن میشه و این ماساژ دادن بین حدود تایم 15 الی 20 دقیقه باشه. وقتی که شما این ماساژ رو دارید به طرف مقابلتون میدید، ناخودآگاه یک حس آرامش عجیب ایجاد میکنید در طرف مقابلتون و حتی ایشون هم تمایل پیدا میکنه که همین ماساژ رو به شما بده، یا اینکه زمانی که داره اون لذت رو میبره و از این ماساژی که داره از شما دریافت میکنه میتونه احساس کنه که دلش میخواد که شما رو در آغوش بگیره. یکی دیگه از روش ها رابطه جنسیه که حتی بعد از همین ماساژ میتونه ایجاد بشه به خاطر تمایل طرف مقابلتون و همون حس دلبستگی که در طرف مقابلتون ایجاد شده. بوسیدن طرف مقابلتون در عین حال که دارید ایشون رو ماساژ میدید. شنیدید؟ میگن زمانی که توی رابطه هستی، زمانی که ازدواج کردی، تحت هر شرایطی که براتون پیش میاد هیچ وقت جای خوابتون رو از طرف مقابلتون جدا نکنید. چرا؟ چون دقیقاً زمانی که کنار طرف مقابلتون میخوابید، حتی اگر از هم ناراحت باشید، اون لحظه‌ای که در آغوش میگیرید همدیگر رو، اون لحظه‌ای که حتی مثلا دست شما یا پای شما به طرف مقابلتون بخوره، همین باعث ایجاد ترشح اکسیتوسین در طرف مقابلتون و خودتون میشه و باعث میشه که یک لحظه نخواهید به اون اتفاقاتی که در گذشته بین شما پیش اومده فکر کنید. سطح هیجانات شما بالا میره و دلتون میخواد که اون احساس عشقتون رو به طرف مقابلتون نشون بدید. ناخودآگاه دلتون میخواد اونو در آغوش بگیرید و این باعث میشه که حس دلبستگی شما بیشتر بشه، باعث میشه که خیلی چیزهایی که توی رابطه باعث شده کمی حس کنید از طرف مقابلتون دور شدید، ناخودآگاه رنگ ببازه و هر دوتون تمایل داشته باشید که در آغوش هم باشید و با عشق و با محبت با هم رفتار کنید. این رو گفتم برای عزیزایی که توی رابطه هستن که تحت هیچ شرایطی حاضر نشن که جاشون از طرف مقابلشون جدا کنن. حالا به بهانه بچه هست، به بهانه‌های مختلف، هر چیزی که میخواد باشه. اجازه ندید چیزی بین شما و پارتنرتون فاصله ایجاد کنه. عزیزای دلم، این 3 مرحله‌ای بود که اگر با دقت انجامش بدید 100% طرف مقابلتون احساسش درگیر شما میشه و حس عشق درونش شکوفا میشه. ازتون میخوام هر تجربه‌ای که در این زمینه داشتی و میدونی که باید به اشتراک بذاری، حتما به اشتراک بذاری، چه تجربه مثبت و حتی چه تجربه منفی از انجام ندادن کارهایی که گفتم، حتما با هم به اشتراک بذارید. از طرفی اگر مهمان برنامه من بودی که بهت خوش آمد میگم و خیلی خوشحالم که این ویدیو رو دیدی. ازت میخوام که کانال رو سابسکرایب کنی و زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنی که هر ویدئویی که به اشتراک میذارم حتما مطلع شی. عزیز دلی هستی که همیشه همراه من بودی، شکر حضورت و خوشحال میشم که ویدیو رو هم لایک کنید و نظر ارزشمندتون رو برام بنویسید. اگر درخواست ویدئویی هم دارید برام بنویسید. در نهایت بهتون میگم که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.